بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه اجمعین و من تبعهم بإحسان الی یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در دو برنامه گذشته دوستان ما دو موضوع را خدمت شما عرض کردیم که یک موضوعش به نام یا تحت عنوان تنبیهات الهی بود و موضوع دومیش تحت عنوان تناسب دمای زمین بود و هدف از عرض اون دو موضوعی بود که خداوند متعال در پهلوی از که مسائل علمی را در قرآن کریم بیان می کند قبل از او یا بعد از او موضوعات مهم یا مقاصد این موضوعات برای ما بیان می کند. مقاصد این موضوعات چیست؟ تنبیهات الهی است که خداوند متعال بنده هایش را چی می کند؟ متوجه می سازد که ای انسان ها شما به خداوند متعال برگردین، خدایتان را بشناسین. ما خداوند متعال را ندیدیم ولی به وجود خداوند ایمان داریم که خداوند هست، خداوند خالق جهان هست، آفریدگار جهان هست، ما را می بیند، صدای ما را میشنود و مدبر این جهان هست. هر حرکتی که در جهان رخ می دهد به امر خداوند است و به اذن خداوند متعال است. موضوع دیگری که امروز خدمت شما عرض میکنیم دوستا اوست که در قرآن کریم یک واژه دیگری ذکر شده است که خداوند متعال بنده هایش را متوجه می سازد و می گوید که ای انسان بنگر که این جهان کی آفریده است و ای انسان تو بنگر که خالق این جهان کی هست. بنگر که چگونه زمین را برای تو مهیا کرده و تو را با آن متناسب قرار داده است. بنگر که چگونه در اندازه و سرعت مناسب آفریده شده است و آن را با آب و هوا و خورشید و گیاهان و حیوانات و پستی و بلندی ها و شب و روز و حرکت و جاذبه سازگار با نیازهای تو هماهنگ کرده است. یعنی خداوند متعال میگوید که ای بنده هایم شما باید بنگرین این نظام کونی بزرگ خداوند و این حرکت منظمی که در جهان رخ میدهد بدون شک به امر و اراده خداوند هست و بدون امر و اراده خداوند هیچ چیزی در روی زمین صورت نمیگیرد. پس خداوند متعال ما را متوجه می سازد و می گوید که بنگر که چگونه تو را دو پا و دو دست و دو چشم و دو شش و دو گوش و قدرت عقل و قضاوت و زبان آزاد و توانا در سخن و بیان برای تو ارزانی فرموده است و گوش شنوای نکته های دیگری برای تو داده است. پس خداوند است که ما را میگوید که انسان ها بنگرین، شما متوجه شوین که این جهان یک موضوع ساده نیست. این جهان است که خداوند متعال چی میکند؟ ما را به متوجه میسازد که انسان ها به خداوند متعال چی بکنن؟ رجوع بکنن و در این جهان بنگرن. ما در سوره غاشیه که سوره های قرآن کریم هست دوستا، در آخر این سوره خداوند متعال به 4 چیز ما را متوجه می سازد. خداوند متعال می فرماید که افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت و الی السماء کیف رفعت و الی الجبال کیف نصبت و الی الارض کیف سطحت. در اینجا به معنی است که ای انسان ها بنگرین، ای انسان ها شما باید متوجه شوین. افلا ینظرون، چرا اونها نظر تدبر نمی کنن؟ یعنی اینجا هدف این نیست که افلا ینظرون تنها نگاشتن هست، شما ببینین به سوی آسمان ها، ببینین به سوی کوه ها، ببینین به سوی زمین، خلاص تنها دیدن هست. نه خیر، در اینجا هدف چیست؟ یعنی نگاشتن با تدبر هست، با عقل و قلبتان بنگرین. افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت. چرا اینها همین کفار یا همین کسانی که از وجود خدا منکر هستند به این شتر نگاه نمی کنند؟
که این شتر یعنی حیوان است که عرب ها در همون زمان از او استفاده میکردن، یعنی یک وسیله حمل و نقلشان بود، وسیله چیشان بود؟ زندگیشان بود. از همین شترها مثلا استفاده ترانسپورتی میکردن، بارهای خود را توسط شترها از یک جای به جای دیگر نقل میدادن، کوچکشی میکردن توسط همین شترها، مثلا همون وسایل خانه خود را حمل نقل میکردن، تجارت میکردن، از یک سرزمین به سرزمین دیگر میرفتن. وسیله حمل و نقلشان همین شترها بود. در پهلوی از که این وسیله بود، وسیله حمل و نقلشان، از دیگر نعمت‌هایی که خداوند متعال در شترها آفریده بود استفاده میکردن. مثلا از شیر شتر استفاده میکردن. شیر نعمت خداوند است و همون مردمی که صحرانشین بودن از شیر شتر استفاده میکردن، شیر نوش جان میکردن، از او ماست درست میکردن، از او قرود درست میکردن. یعنی این مثل که در عصر فعلی هم مردم از شیر این چیزها را چی میکنن؟ از او استفاده میکنن. پس چرا خداوند متعال فرمود که افلا ینظرون الی الابل؟ چرا اونها به شتر نگاه نمیکنن؟ چرا به شتر نگاه نمیکنن؟ در اینجا چیست؟ یعنی خداوند متعال میگه که بنگرید ای انسان ها به این مخلوقات خداوند، تا شما را این نگرش و این تدبر به خالق این مخلوق برسانه. وقتی که انسان یعنی قلباً در مثلا نگرشش به این مخلوقات متوجه شد، بدون شک خالق این جهان را میداند. امروز این بحث بسیار یک بحث وسیع هست. مفسرین در قدیم الزمان تفسیرهای کردن، یعنی با همون وسایل داشتنی هایشان که اونها داشتن تفسیرهای کردن. اما امروز بحث های علمی که در این ابعاد شده هست برای ما چیزهای جدید را چی میکند؟ بیان میکند. مثلا خداوند متعال شتر را برای ما بیان بود. در شتر چی ویژگی هایی هست؟ در وجود شتر، در طبیعت شتر، در آفرینش شتر، در تصویر شتر، در شکل او، همش آیات و نشانه های بزرگ خداوندی هست. حتی عرب ها او را به نام چی یاد میکنن؟ به نام سفینه الصحرا، یعنی کشتی های صحراوی. یکی کشتی های دریایی است، یکی کشتی های صحراوی است. همین شتر است که در مثلا در جزیره العرب این وسیله حمل و نقل بادنشینان یا عرب ها بود که از یک سرزمین از جنوب به شمال، از شمال به جنوب اونها سفرهای داشتن، تجارتهای داشتن و تجارتهایشان توسط همین شترها بود. چرا او را کشتی های صحراوی میگوید یا سفینه الصحرا میگوید؟ که این شترها توانایی سفرهای در این صحراهای سوزان داشتند. یعنی این توانایی را خداوند متعال در وجود این مخلوق آفریده هست. اگر شما همین شترها را مقایسه بکنین با اسب، اسب هم یکی از وسایل حمل و نقل هست، یکی از وسایل ترانسپورتی هست که مثلا مردم در قدیم و زمان و حتی فعلا وسایل خود را توسط اسب‌ها نقل می‌دهند. قاطرها، قاطر هم یکی از مخلوق خداوند است، یک حیوان است که سبب چی بود؟ یعنی انسان‌ها توسط از او بارهای خود را حمل نقل می‌کردند، سوار می‌شدند، از یک یا به جای دیگر سفر می‌کردند. یا الاغ‌های هست، یا مثلا فیل‌هایی هست در بعضی کشورها که وسیله چی بود؟ حمل و نقل بارهایشان بود. ولی این شتری که خداوند متعال در قرآن ذکر کرده است، مثلا چرا نفرمود که افلا ینظرون الی الفیل؟ چرا نفرمود که افلا ینظرون الی الفرس یا دیگر مخلوق؟ چرا شتر رو بیان کرد؟ به خاطر از اینکه در شتر وسایل یعنی ویژگی های خاصی هست که در دیگر حیوانات سراغ نمی شود. در دیگر حیوانات سراغ نمی شود. لذا خداوند متعال میگوید که بنگرید ای انسان ها به آفرینش چی؟ شترها.
بنگرید ای انسان ها به آفرینش شترها که خداوند متعال در این حیوان چی ویژگی های را آفریده است که در دیگر حیوانات سراغ نمی شد. بعد از خداوند متعال مخلوق دیگر یاد می کند و الی السماء کیف رفعت. بعد از شتر موضوع آسمان ذکر کرد. بنگرید به آسمان ها، یعنی چرا شما نگاه نمی کنید، نگاه تدبر به چی؟ به آسمان ها. کیف رفعت، چگونه خدا او را چی کرده است؟ یعنی بلند ساخته است. یعنی مثل که در آیه دیگر ذکر شده است که بدون ستون ها خداوند متعال این آسمان بزرگ و پهناور آفریده است. بغیر عمد ترونها، عمود نیست، ستونی نیست که این سقف بزرگ را چی بکند؟ یعنی از پرتاب شدن یا افتاد شدن چی کند؟ حفظ بکند. ما وقتی یک خانه درست میکنیم، یک جای بزرگ را میسازیم، به او ستون میدهیم، این ستون ها چی میکند؟ سقف این خانه را حفظ میکند. از چی؟ از پرتاب شدن، از سقوط. ولی خداوند متعال بدون عمد ترونها، آسمان ها را بدون ستون ها آفریده است. پس خداوند متعال میفرماید که شما چرا به آسمان ها نگاه نمیکنید؟ آسمان هایی که خدا او را چگونه بلند ساخته است. کیف رفعت. بعد از میفرماید که ویل الجبال کیف نصبت. به کوه ها چرا نگاه نمیکنید؟ بنگرید به کوه ها که چگونه خدا او را چی کرده است؟ نصب کرده است. مثلا در آیه دیگر خدا متعال میفرماید که وجعلنا الجبال اوتادا، کوه ها را ما همانند وتد، میخها کوبیدیم در زمین. مثل که در حدیث ذکر شده است که زمین وقتی که خدا او را آفرید یک نوع لرزه‌ای داشت. اون لرزه زمین سبب زندگی نبود. یعنی وقتی که زمین در حالت لغزش باشد یا لرزیدن باشد، در اونجا زندگی ناممکن هست. به خاطر از اینکه این لرزش یا این لغزیدن چی می شود؟ سبب سقوط هر جسم ایستاده می باشد. مثلا شما خانه را درست بکنین در حالی که زمین در حال لرزش باشد، یا آیا این تعمیر آباد می شود؟ نه خیر. آبادی از او چیست؟ آبادیش ناممکن هست. این تعمیر درست نمی شد. لذا خداوند متعال گفت که بعد از اینکه زمین را آفرید، کوه ها را همانند میخ بالای زمین کوبید تا زمین از حرکت بیفتد و آرام باشد. و این آرامش زمین سبب زندگی آرام انسان ها قرار بگیرد که ما انسان ها بالای زمین زندگی آرام داشته باشیم. این چیز این مخلوق سیومی است که خداوند متعال در این آیه ذکر کرد. بعد از در بخش چهارمیش میفرماید که و الی الارض کیف سطحت. به زمین بنگرین. و چرا به زمین نمی نگرین که چگونه خدا او را هموار آفریده است. سطحت به این معنی است که هموار است، یعنی فراز و نشیب در زمین نیست که سبب اذیت شما شود یا سبب ناممکن بودن زندگی شما باشد. فراز و نشیبی هست در روی زمین، ولی ایتون نیست که همش دو فراز و نشیبی هست. زمین هموار هست. لذا ما در زمین آبادی میکنیم، در زمین کشت و زراعت میکنیم، در روی زمین زندگی آرام میکنیم. پس وقتی که این چهار مخلوق خداوند متعال بیان نمود و او را آفریده هست، انسان متوجه می سازد که انسان تو باید بدانی که خالق این مخلوق خداوند است. این آیات به کی بود؟ به کسانی بودند که اونها از وجود خداوند منکر بودند. مثلا کفاری که در دعوت پیامبر علیه السلام همیشه معارضه داشتند، معارضه میکردند و حتی مثلا در سوره یاسین آیه متبرکه است که یکی از مشرکین آمد میگه استخوان پوسیده را گرفت و او را در انگشتان خود گرفت و او را ریز ریز کرد و او را در هوا پرتاب کرد
و برای پیامبر صلی الله میگفت که کیف یحیی العظام و هو رمیم. خداوند کدام خداوند است که این استخوان‌های پوسیده را که ما او را در هوا پرتاب کردیم و همش ذره ذره شد، چگونه او را خداوند متعال زنده میکند؟ یعنی از وجود خدا منکر بودن. بعد از او آیه آمد که قل یحییها الذی انشاها اول مره. تو برشان بگو خداوند ذات است که او همین استخوان‌های پوسیده را دوباره زنده میکند، مثل که در آغاز او را زنده ساخته بود. کی بود که در دنیا موجود بود؟ هیچ کس نبود. آیا انسان بود؟ نه خیر، انسان نبود. نه فرعون وجود داشت، نه موسی علیه السلام وجود داشت، ولی هر دو را خداوند متعال آفرید. این شخص فرعون شد و اون شخص پیامبر شد. پس خداوند است که انسانها را آفریده است و خداوند متعال است که همین انسان را دوباره زنده می سازد و با او محاسبه می کند. اعمالش هم امرش محاسبه می کند که چی کار را انجام داده است و کارهای خیر انجام داده است، مؤمن بوده است، کافر بوده است، خوب بوده است، بد بوده است. خداوند متعال با انسانها محاسبه می کند. این از دوستان عزیز اسلوب قرآنی کریم در مسائل چی؟ در مسائل جهان، که خداوند متعال انسانها را متوجه می سازد که ای انسانها بنگرید در جهان، بنگرید در وجود شما، بنگرید در خلقت شما، که این همه چیزها را خداوند آفریده است و شما باید خداوند بشناسین، به او ایمان داشته باشین و بعد از ایمان به اطاعت و بندگی از او بپردازین. این مقصد کلی قرآن کریم هست. این هدف نزول قرآن کریم هست و این مطلب است که خداوند ما را بارها متوجه می سازد که ما به خداوند متعال رجوع بکنیم. دوستان، مثل که ما در برنامه گذشته خدمت شما عرض کردیم که بعضی مسلمان ها فکر میکنن که قرآن کریم تنها کتاب تلاوت است، تلاوت کو مسئله تمام شد. نه خیر، تلاوت هم باید بکنیم، معنای قرآن هم باید بدانیم، تفسیر قرآن هم بدانیم، مقاصد قرآن هم باید بدانیم تا بتوانیم زندگی خود را در پرتو قرآن آراسته بسازیم. خداوند متعال ما شما را از اهل ایمان قرار بدهد. خداوند متعال ایمان واقعی و عقیده راسخ نصیب ما بگرداند. انشاءالله برنامه را در برنامه های آینده این موضوعات خدمت شما عرض میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.